سلام به همه دوستان عزیز وبسایت توسینسو و همراهان عزیزی که یک سال با ما همراه بودند تا دوره آموزشی نتورک پلاس ما در این جلسه به پایان برسه. امیدوارم دوره خوبی براتون بوده باشه. این ویدیو آخرین قسمت از مجموعه آموزشی نتورک پلاس هستش که قسمت 91 هست و فقط یک ویدیوی دیگه باقی میمونه غیر از این مورد که ویدیویی هست که برای جمع‌بندی مطالبی هست که در طی این دوره‌ای که واقعا افتخار میکنم به خودم، جزء معدود چیزهایی هست که افتخار میکنم چون واقعا انرژی که روی این دوره گذاشتم حدود یک سال واقعا سخت و طاقت فرسا بود و خوشحالم از این که این دوره تموم شد و تونستم کار رو به پایان برسونم. خب پس خدا رو شکر میکنم. این تصویر را هم به خاطر همین گذاشتم که همیشه شاکر هستیم که خدا حامی ما بود و تونستیم تا این مرحله جلو بریم. خب آخرین قسمت از مبحث آموزشی نتورک پلاس ما یه بحث بسیار ساده هست به نام مدیریت تغییرات یا Change Control. واقعا ناراحتم از اینکه داره دوره تمام میشه، به خاطر همین انقدر یه مقدار انرژیم کمه. خب بریم اسلاید بعدی رو داشته باشیم. توی اسلاید بعدی ما این موارد رو قرار هست توضیح بدیم براتون و بگیم که چی هستن. بچه‌ها یک چیز کاملا طبیعی هست که در سازمان شما در واقع شبکه شما تغییرات یا چنج ایجاد میشه، چه در ساختار سرورهاتون، چه سرویس هاتون، نرم افزاراتون، سخت افزاراتون و هر چیز دیگه ای. در بحث اول اینه که شما بایستی یک سیستم مدیریت تغییرات داشته باشید. خیلی اوقات پیش میاد متوجه میشیم که داخل یک سازمان به دلیل اینکه ما نمیدونیم چه تغییراتی ایجاد شده مشکلات ما وجود میاد. من بارها شده که اومدم داخل محل کارم، همکارم بدونین که به من اطلاع بده یک سری تغییرات روی سرورمون انجام داده، تا شب درگیر اون بودیم، بعد متوجه شدیم که آقا تغییرات در واقع چون اطلاع رسانی نشده و هماهنگی نبوده باعث بروز این مشکلات شده. خب پس ما مدیریت تغییرات باید داشت. مدیریت تغییرات یعنی یک روند، یک سلسله مراتب، یک پروسه یا فرایند که مرحله مرحله انجام میشه تا تغییرات ما در سازمانمون اعمال بشه. معمولا افرادی یا سازمان هایی که از سیستم های مدیریت فناوری اطلاعات ITIL یا ITSM استفاده میکنن، سیستم یا مستندات تغییر خیلی قابل اتکاتری داره. اصلا میدونید که چی کاره داخل اون شبکه. خب طبیعتا چرا ما نیاز به مدیریت تغییرات داریم؟ برای اینکه عواقب خیلی وحشتناکی میتونه داشته باشه. اینکه ندونسته یک اتفاق ناخواسته داخل شبکتون بیفته در اثر یک مثلا پیکربندی نادرست یا در اثر یک جابجایی نادرست و خیلی از موارد دیگه. امروز متوجه میشید که چقدر مستندسازی در مدیریت تغییرات به شما کمک میکنه. دقیقاً هر اتفاقی که میفته، هر تغییری در شبکه شما بایستی حتما مستندسازی بشه و مستندات شما به روز رسانی بشه. این کاری هستش که به شما قول میدم تقریباً 99.9% سازمان ها حداقل در ایران این کار مستندسازی و مدیریت تغییرات رو ندارند. یک چیز جالب رو بگم در خصوص مدیریت تغییرات. فکر میکنم در این تاریخی که دارم ویدیو رو میگم هفته پیش یه سری حملات سایبری شد به دیتا سنترهای ما که در ویدیو قبلی هم بهش اشاره کردم. اگر ما بحث مدیریت تغییرات داشتیم که یکی از فاکتورهای تغییرات به روز رسانی سیستم عامل‌های سویچ ها و روترهای ما هستش و به اون توجه نکنیم یا توسط مدیریت تایید نشیم به روز رسانی یا سیستم پچ منیجمنت مناسبی نداشته باشیم، اون حمله به سیستم های ما در واقع اعمال میشه و اثرگذار هست. همونطوری که در هفته گذشته شاهد بودیم که سرویس دهنده های ما دچار اختلال شدن. اگر ما سیستم چنج کنترل مناسبی داشتیم، مرتب بازنگری میشد در سیستم عامل‌های این روترها و سویچ‌ها و به روز رسانی میشد تا حمله مورد نظر موفق نباشه. خیلی کمتر دیتا سنتری بود که این اتفاق براش نیفتاد و این میتونه اثبات کنه که ما فرآیند چنج کنترل یا مستندسازی درستی در شبکه‌مون نداریم و همچنین پچ منیجمنت درست نداریم. اما مراحل این که ما یک تغییر در سازمانمون ایجاد بکنیم چه چیزهایی هست؟ خب اول با درخواست یا خواسته اون سازمان هست. بعضی اوقات این اشتباه در نظر گرفته میشه که چنج کنترل تغییرات همینجوری خود به خود به وجود میاد. نه، تغییرات باید یک خواسته یا دستور یک نفر باشه.
این نفر میتونه مدیر عامل سازمان باشه، مدیر قسمت فناوری اطلاعات باشه، یا خود کارشناسا میگن که آقا به این دلیل بایستی ما بروزرسانی ها و تغییرات رو انجام بدیم. نرم افزار جدیدی اومده، سرویس جدیدی اومده، سیستم عامل جدیدی اومده، این آسیب پذیری و خطرات ما رو تهدید میکنه، به این دلیل که مالکیت این مرکز داده زمینش برای ما نیست، باید تغییر محل فیزیکی بدیم و خیلی از احتمالات دیگه. پس ما برای اینکه کارمون رو شروع بکنیم نیاز به یک دستور یا درخواست تغییر داریم. خب ما وقتی که میگیم یه تغییری مثلا قرار روی روتر ما انجام بشه، حتما با یه سری دستورالعمل یا پروسیجر دقیق پیکربندی‌ها و تنظیماتی که روی اون روتر باید انجام بشه رو اعمال بکنیم. مثلا همین مثال، همین حمله‌ای که انجام شد، یک سری دستورالعمل‌ها برای بروزرسانی نرم افزارهای سیستم عامل‌های در واقع روترها و سویچ‌های سیسکو وجود داشت که اگر اینها رو تغییرات رو اعمال میکردن اتفاق بد نمیفته. پس دقیقا مشخص هست در دستور کار ما که چه دستوری و چه پیکربندی های باید روی سیستم عامل ها یا شبکه یا هر چیزی انجام بشه. خب ما همیشه باید دکمه غلط کردم داشته باشید. ببخشید این عذرخواهی میکنم، این تیکه من هست در خصوص فرآیند به نام رول بک. همیشه بچه‌ها وقتی که میخواید شما تغییری اعمال بکنید به این موضوع توجه بکنید که دستورالعملی داشته باشید که اگر احیانا دچار اختلال شد در حین فرآیند تغییر بتونید به حالت اولیه‌اش برش گردونید یا رول بک کنید. اگر دقت کنید در سیستم عامل ویندوز در قسمت دیوایس منیجر که مسئول مدیریت سخت افزارهای ما هست، وقتی که شما یک درایور سیستم رو به روز رسانی میکنید به نسخه جدید، دکمه رول بک فعال میشه. یعنی اینکه اگر درایور جدید دچار اختلال شد قابلیت بازگردانی به حالت قبلی رو داره. شما بایستی بحث این دستورالعمل بازگردانی یا رول بک ها رو این روزا خیلی راحت میتونید انجام بدید با بکاپ گرفتن از توسط نرم افزارهای بکاپ گیری، یا اگر ماشین های مجازی استفاده میکنید از قابلیت های مثل اسنپ شات یا در واقع نمیدونم مایکروسافت فکر میکنم هایپروی اسمش رو چک پوینت گذاشته، چک پوینت میگیرید و اگر دچار اختلال شد برمیگردید به حالت اولیه. خب ما بایستی اطلاع رسانی تاثیرات منفی ناشی از تغییرات رو داشته باشیم. یک سری طبیعتا شما وقتی چیزی رو به روز رسانی میکنید، یک سری از افراد، یک سری از کامپیوترها و یک سری از سرویس ها در واقع تأثیر پذیر هستن از این تغییر شما. مثلا شما سرور نرم افزار اتوماسیون اداری رو میخواید به روز رسانی بکنید، طبیعتا کاربرانی که از اون حوزه دارن استفاده میکنن در واقع بایستی بدونن که تحت تاثیر این هستن. این رو یادتون باشه که کاربرهای سازمانی کلا با تغییرات مشکل دارن و مقابله میکنن با به روز رسانی. این رو فراموش نکنید. ما هنوز خیلی از سازمان‌های ایران هستن که سیستم عامل‌های اصلیشون ویندوز XP و ویندوز 7 یا ویندوز ویستا هست و در مقابل تغییر کردن مقاومت میکنن. حالا بگذریم از اینکه خیلی از سیستم عامل‌های شبکه‌های بانکی ما در کشور سیستم عامل‌های ویندوز 2000 و 2003 هست، بگذریم. خب هر احتمالی که میدید در اثر بروز این تغییرات در شبکه شما تاثیرگذاری داره، اینا رو همه رو بایستی در دستور کارتون داشته باشید. خب یک چیز خیلی مهم اینه که شما بایستی تشریح کامل فرآیند دریافت تاییدیه تغییرات. بچه شما تا از طرف مدیرتون تاییدیه نگرفتید در خصوص انجام یک تغییر، نباید شروع به کار بکنید. شما باید بازه زمانی که تغییراتتون میخواد انجام بشه رو در کمترین زمان ممکن انجام بدید. مثلا شما فرآیند بروزرسانی سرورهای بانکی رو نمیتونید بیاید مثلا ساعت 8 صبح تا 12 صبح بیاید مثلا بروزرسانی کنید سرور بانکتون رو. منطقی نیست. چرا؟ چون اون داون تایم یا تایمی که در دسترس نیست سرور برای بانک میتونه میلیاردها تومان ضرر داشته باشه. پس باید بذارید بازه زمانی اعمال تغییرات با کمترین زمان داون تایم باشه. مثلا روز تعطیل باشه، فرداش تعطیله، شما از ساعت مثلا 2 بامداد تا مثلا 5 بامداد این تغییرات رو انجام بدید که کمترین اختلال ممکن در شبکه به وجود بیاد. شما باید دقیقاً افرادی که مسئول انجام کار با اون سیستم هستند رو اطلاع رسانی کنید بهشون. مثلا اگر نرم افزار مالی هست به مسئول امور مالی اطلاع بدید، اگر نرم افزار اتوماسیون اداری هست مثلا قسمت نیروی انسانی رو خبر کنید و چیزهای دیگه. هر چیزی که قابل تاثیره بهشون این هشدار یا اطلاع رسانی بایستی انجام بشه که آقا احتمالش وجود داره که اختلال داشته باشید، در جریان باشید. خود سرکاری رو هیچ وقت انجام ندید. خب طبیعتا شما بایستی بعد از انجام کارتون یا حین انجام کارتون مستندسازی انجام بدید. تغییری اگر در تنظیمات شبکه روتر، سوئیچ،
سیستم عامل سرویس هر چیزی انجام دادید بایستی مستند بشه. اگر در واقع شبکه‌تون داره بزرگ میشه، گسترش پیدا میکنه، توی مستنداتون باید ذکر کنید. و همچنین تغییر محل فیزیکی. ما یه بار رفتیم داخل یک دیتا سنتری و دیدیم سرورمون، فکر می‌کردیم سرور خودمونه، چون سرورهای اچ پی تقریبا شکلشون شبیه همه. یه سرور جی 9 از رک در آوردیم، شروع کردیم به باز کردنش. سروری بود که همیشه فکر می‌کردیم سرور خودمونه، یعنی سرور خودمون بود همیشه. بعد از اینکه بازش کردیم متوجه شدیم یکی از سرویس‌های حساس اداری دچار اختلال شده. اومدن به ما گفتن آقا داری چیکار می‌کنی؟ گفتیم داریم سرورمون رو باز می‌کنیم. گفت اون سرور ما، سرور شما رو جاش عوض کردیم بردیم فلان جا. گفتم دست شما درد نکنه که به ما گفتید این کار انجام داده. پس یکی از اون عواقبی هستش که در مستندسازی و اطلاع رسانی نادرست انجام میشه. خودسر هیچ وقت تنهایی عمل نکنید. برخلاف من این کار رو در ایران خیلی انجام دادم و هیچ وقت مثل من عمل نکنید. و قبل از اینکه اتفاقی بیفته حتما در محیط تست و لابراتوار تستش بکنید و این رو انجام بدید. ولی بذارید یه سری خودمونی تر بگم. این فرآیند از شروع درخواست، تجزیه و تحلیل تاثیرگذاری‌ها، تاییدیه مدیریت، پیاده سازی تغییر و گزارش دهی فرآیندی هست که توی فرآیند چنج منیجمنت یا مدیریت تغییرات بایستی اعمال بشه. من بچه‌ها یه خاطری از براتون میگم که حداقل از یه سری مشکلات در امان باشید. یکی از سازمان‌های بسیار بزرگ کشور من مسئول پروژهش بودم. توی اون سازمان که 10-12 تا هم نیرو بودش برای در واقع انجام پروژه شبکه و زیرساخت، ما این پروژه فکر میکنم واسه 4 سال پیش هستش، از 100 خورده سروری که بود حدوداً 90 تا سرور سیستم عاملش ویندوز سرور 2003 بود و 2003 سیستم عامل بسیار آسیب پذیری و پیشفرض هک شده است. من بارها صحبت کردم و درخواست دادم به مدیریت مجموعه که بایستی این سرورها به روز رسانی بشه. ادمین های تنبل افرادی هستن که هیچ وقت هم رشد نمیکنن و پیشرفت نمیکنن در کارشون، ریسک پذیر نیستن. انجام چنج در واقع تغییرات در شبکه نیاز به ریسک داره. این ریسک رو به قدرت شما اضافه میکنه. اینکه شما تحمل میکنید اتفاقات ناشی و عواقب ناشی از بروز رسانی رو و مسئولیتش رو قبول میکنید، باعث میشه شما رشد کنید. من رفتم پیش مدیریت و گفتم که آقا ما باید بروز رسانی کنیم. الان تهدیداتی هست که ویندوز سرور 2003 اینجوریه یا اصلا ویندوزامون دیگه پشتیبانی نمیشه از طرف مایکروسافت. زیر بار نرفتن. هی میگفتم مهندس بذار حالا که داره کار میکنه. یکی از بدترین اعتقاداتی که در شبکه وجود داره، میگن حالا که داره کار میکنه دستش نزن، چیزی که داره کار میکنه دست نزن، برخلاف تصور من بهشون نگفتم. خب بهشون نگفتم و به صورت خودسر شروع کردم این کار رو انجام دادم. بچه یه چیزم بهتون بگم، شما این کار من رو انجام ندید. من واقعا آدم بسیار بسیار ریسک پذیر و چی میگن پوسکولفتی هستم تو این زمینه. اون موقع قبول نکردن. ویندوز سرور 2003 رو من تجربه بدی ازش داشتم که وقتی هک میشه از یک نقطه آسیب پذیری امنیتی شبکه ما وارد میشه. یادتونه گفتم آسیب پذیرترین نقطه امنیتی شبکه ما در واقع همون بحث زنجیره امنیت بودش، براتون قبلا توضیح دادم. ویندوز سرور 2000 و 2003 به این شکل بودن. نشون به اینشون که بعد از 6 ماه مخالفت مدیریت، بدون اینکه مدیریت متوجه بشه، من نزدیک به از اون 73 تا یا 74 تا سرور که ویندوز سرور بیشتر از 90 تا ویندوز سرور 2003 بود، من از این 90 تا حدوداً 87 تا سرور رو بعد از 6 ماه فعالیت توی اون پروژه به صورت اینکه کسی متوجه نشه به بالاترین نسخه ممکن بروز رسانی کردم. بعد از اینکه متوجه شدن کلی فوش خوردیم، ولی بهشون اطلاع دادم که ببینید هیچ مشکلی در شبکه‌تون، اختلالی در شبکه‌تون به وجود نیاد. این برای شما فقط کافیه اطلاع رسانی کنید و یه فرم تاییدیه بگیرید از مدیرتون که بگید آقا من گفتم بروز رسانی کنید، شما مخالفت کردید. چرا فردا از طریق اون سیستم عامل قدیمی اگر هک بشید یا دچار اختلال بشید، مسئول شما نیستید. چرا قبلا گفتید که باید ما یک تغییر یا یک چنج در شبکه داشته باشیم، مدیریت مسئولشه، شما اطلاع رسانیتون رو باید انجام بدید. من فقط در این 70-80 تا سروری که آپدیت کردم و روز رسانی کردم یه دونش به مشکل خورد که اون اتفاقا اون یه دونه اصلا مسئولیت پشتیبانیش بر عهده تیم ما نبود و هیچ ربطی به سیستم ما نداشت و حدوداً 1 هفته اختلال ایجاد کرد در شبکه ما، سیستم در واقع اتوماسیون اداری و
نمیگم اتوماسیون اداری، سیستم مالی و پرداخت حقوق اون بود که پای کارم و اتفاق بعدی که افتاده بود موندم، همه مسئولیتاش رو پذیرفتم و بروزرسانی کردم. متاسفانه افرادی که با من کار میکنن تجربه بدی که از کار کردن با من دارن. من همونطوری که انقدر خوشحال هستم در ویدیوام، همونقدر آدم جدی و ترسناکی هستم در محیط کار و وقتی که وارد شبکه میشم تغییرات بسیار زیادی رو انجام میدم. در بدو ورودم ممکنه 4-5 ماه نیروهای من بسیار سختی بکشن، ولی بعد از اون خیالشون راحت میشه که نظم شبکهشون برگشته. پس این هم از آخرین مبحثمون. همیشه در تغییراتتون در واقع مدیریت داشته باشید، یک سیستم مدیریت تغییرات ایجاد کنید. جالب بدونید که ما پالیسی چنج کنترل داریم که توی همون سیستمی که قبلا گفتم چنج منیجمنت رو داریم. من یه نمونه پالیسی چنج کنترل بهتون نمیشم، چنج کنترل پالیسی رو باز میکنم بهتون نشون میدم. این یک نمونه از پالیسی های بین‌المللی هستش که قالب پالیسی ها یا خط مشی ها یک معرفی داره، معرفی نامه داره. هدف اون پالیسی هستش افراد مخاطبینشون، واژه هایی که اینجا به کار رفته در این پالیسی و مثلا آنر، کاستیدین، چنج منیجمنت، این در واقع ادامه همون واژگان هستش. مثلا چنج چه چیزی هست یا تغییر؟ هر پیاده سازی قابلیت جدید، پیاده سازی سرویس جدید، تعمیر کردن یک قابلیت جدید یا حذف کردن یک قابلیت جدید جزء در واقع مراحل تغییر میشه. برنامه‌ریزی ها و همه اینها. مثلا پالیسیش اینجوریه، میگه هر تغییری توی منابع مثلا اطلاعاتی، مثلا سیستم عامل ها، سخت افزارها، شبکه ها و اپلیکیشن ها بایستی بیاد در قالب دستورالعمل مدیریت تغییرات انجام بشه. اولین دستورالعمل. تمام اتفاقاتی که سیستم ها یا فضای کامپیوتری ما رو در واقع تحت تاثیر داره، مثل تهویه هوا، آب، گرما، موتورکشی و غیره، بایستی گزارش بشه. در صورتی که میخواد تغییر بکنه یا اتفاقی بیفته بایستی گزارش بشه در این قالب. و ببینید که چقدر موارد مختلفی هست. مثلا اینجا یه چیز جالب نوشته، برای اینکه لایگ برداری کنید از اتفاقاتتون یا مستندسازی کنید، میگه زمان تایید شدن اون تغییر، زمان پیاده سازی اون تغییر، زمان اطلاع رسانی به مشتری ها و در واقع افرادی که کار میکنن، ماهیت و طبیعت تغییر، همه اینها رو بایستی بنویسید. این یک پالیسی هست برای چنج منیجمنت یا مدیریت تغییر. فقط خواستم در جریان باشید که برای این هم در سیستم مدیریت امنیت اطلاعات در واقع فصلنامه یا یک داکیومنت، یک مستند جدا تعریف شده. امیدوارم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. با حمایت کردن از ما و خرید ویدیوهامون صرفاً از وبسایت توسینسو به ما این انرژی رو بدید که بتونیم ویدیوهای بهتر و ویدیوهای جدیدتر با موضوعهای بهتر تولید کنیم. خدا نگهدارتون. فقط منتظر یک ویدیوی دیگه باشید که من یک جمع‌بندی از کل این دوره داشته باشم. تا ویدیوی آخر، خدا نگهدار.